سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد غذاهای مفید بعد از 50 سالگی و همینطور عادات درست تغذیه مطالب مهمی رو در این ویدیو با شما در میون بذاریم. هنگامی که به 50 سالگی میرسید، ایجاد تغییراتی در رژیم غذایی و شیوه زندگی خود میتونه گام مهمی باشه تا مواد مغذی مورد نیاز بدن خود رو دریافت کنید. همونطور که بدن ما با گذشت زمان تغییر میکنه، غذاهایی که در بشقاب ما هستن نیز تغییر میکنند. این به این خاطره که نوع غذاها میتونن تأثیر بیشتری بر سطح قند خون داشته باشن و در سنین بالاتر خطر ابتلا به دیابت و بیماری قلبی رو بیشتر میکنند. در این مورد حتی اگه پزشکتان به شما در تغییر رژیم غذایی چیزی نگوید، اما عاقلانه است که پس از رسیدن به 50 سالگی خودتان این تغییرات رو انجام بدید. در اینجا 10 عادت غذایی سالم رو که در این سن باید رعایت کنید رو بررسی خواهیم کرد. اولیش استفاده غلات کامل هست. نان و پاستای تصفیه شده برای بدن بسیار مضر می باشند. میتونید این مواد رو با غلات کامل مانند برنج قهوه‌ای، کینوا، گندم سیاه و جو دوسر جایگزین کنید. این دانه‌های دلچسب برای قلب بسیار عالی هستند و به لطف فیبر آنها انرژی پایداری رو برای تقویت مغز و بدن فراهم می‌کنند. غلات کامل میتونن شما رو برای مدت طولانی‌تری سیر نگه دارند و فیبر نیز به منظم نگه داشتن قند خون کمک شایانی می‌کنه. مورد دوم مصرف ماهیه. با افزایش سن ممکنه بیشتر مستعد ابتلا به بیماری‌های مزمن مانند بیماری قلب، سکته مغزی، دیابت، آلزایمر و زوال عقل و غیره باشید. با این حال میتونید با دریافت اسیدهای چرب امگا 3، چربی‌های خوبی که در ماهی یافت میشن، منفعت مفیدی برای بدن دارن و به کاهش التهاب در بدن کمک شایانی میکنن. سعی کنید 2 تا 3 بار در هفته ماهی میل کنید تا از فواید بهره مند بشید. همچنین میتونید اسیدهای چرب امگا 3 رو در گردو، دانه‌های شاهدانه، دانه‌های چیا و چند منبع گیاهی دیگر هم پیدا کنید. میرسیم به مورد سوم، مصرف سدیم رو باید کم کنید. مصرف زیاد سدیم و یا نمک میتونه خطر بیماری‌های قلبی و فشار خون رو افزایش بده. سعی کنید هنگام پخت و پز از نمک استفاده نکنید و به جای اون از گیاهان تازه استفاده کنید تا به طعم غذا افزوده بشه. شستشوی غذاهای کنسرو شده نیز به کاهش سدیم و نمک کمک میکنند. مورد چهارم، غذاهای غنی از پروتئین مصرف کنید. در حالی که دریافت پروتئین در هر سنی مهمه، اما نیاز اون برای افراد 50 ساله به بالا بیشتره، زیرا مایچه‌ها به تقویت اضافی برای قدرت و ترمیم پس از فعالیت نیاز دارند و نمیتونند از پروتئین برای ساخت عضله به همون اندازه که قبلا میتوانستند این کارو کنند استفاده کنند. غذاهای غنی از پروتئین میتونه به شما کمک کنه سیر بمانید و به سراغ انتخاب‌های مناسب بروید. انتخاب‌هایی که بدون چربی مانند استیک، ماهی، سینه مرغ و بوقلمو هستند و برای گیاهخواران گزینه‌های گیاهی مانند توفو، عدس و کینوا در دسترسه. مورد پنجم اینه که سعی کنید خودتان آشپزی کنید. مسلماً غذا خوردن و آشپزی میتونه یک تفریح سرگرم کننده باشه. اگه بیشتر روزهای هفته در خانه هستید، میتونید روش‌های آشپزی رو یاد گرفته و از مواد تشکیل دهنده سالم استفاده کنید. همینطور وعده‌های غذایی سالم و غنی از مواد مغذی تهیه کنید. بدین طریق از مصرف زیاد قند، نمک و روغن بیش از حد که اغلب در غذاهای رستوران تهیه میشه اجتناب میکنید. مورد ششم، غذاهای پرکلسیم مصرف کنید. با افزایش سن تراکم استخوان کاهش پیدا میکنه. بنابراین برای کاهش خطر پوکی استخوان، جلوگیری از شکستگی و استخوان‌ها به غذاهای غنی از کلسیم بسیار مهمی باشه. همچنین میتونید به رژیم غذایی مدیترانه‌ای نیز توجه کنید که خطر پوکی استخوان رو کاهش میده. رژیم غذایی مدیترانه‌ای مملو از ماهی، سبزیجات، پنیر و غلات کامل هستند. منابع عالی کلسیم مانند شیر، پنیر، ماست یونانی، شیرهای غیر لبنی و تخم مرغ و سبزیجات برگدار هم در دسته گروه مواد کلسیم دار می باشند. دوستان اگه این ویدیو رو پسند کردید، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنند. همینطور عضو کانال ما بشید.
مورد هفتم، سعی کنید نوشابه‌های گازدار رو کنار بذارید. نوشابه‌های گازدار سرشار از شکر می باشند و همین باعث میشه مشکلات زیادی رو در آبرسانی بدن به وجود بیاره. سعی کنید هر روز یک نوشیدنی شیرین رو با 1 لیوان آب تعویض کنید تا نوشیدنی‌های شیرین رو به مرور زمان کاملا حذف کنید. سعی کنید همیشه 1 بطری آب در دسترس داشته باشید و هر چند وقت یک بار 1 بطری آب بنوشید. مورد هشتم، سعی کنید افزایش مصرف سبزیجات و میوه رو در رژیم غذایی خودتون بیشتر کنید. با افزایش سن محصولات زیادی مانند سبزیجات و میوه ها مصرف کنید که برای بدن مفید هستند. سعی کنید بشقاب خودتون رو با سبزیجات رنگ و رنگ مانند رنگ‌های سبز، نارنجی، قرمز و بنفش پر کنید، چون که این مواد دارای آنتی اکسیدان‌هایی برای مبارزه با پیری هستند. به عنوان مثال انواع توت‌ها، سیب زمینی شیرین، سبزیجات برگدار، بروکلی، فلفل دلمه‌ای، بادمجان، چغندر و کدو حلوایی بسیار در کند کردن روند پیری در بدن نقش موثری دارند. مورد نهم، وقتی گرسنه هستید غذا بخورید. باید سعی کنید به نشانه‌های گرسنگی توجه کنید و زمانی که گرسنه هستید غذا بخورید. این نه تنها به بدن شما کمک میکنه که مواد مغذی رو دریافت بکنه، بلکه میتونه به حفظ متابولیسم هم کمک بکنه. غذاهایی رو امتحان کنید که به افزایش متابولیسم کمک میکنند. سوخت و ساز بدن به طور طبیعی در 50 سالگی آهسته میشه. بنابراین وقتی به این سن میرسید نسبت به جوانی کالری کمتری در زمان استراحت میسوزانید. سوخت و ساز بدن خود را در تمام روز و هر 3 یا چند ساعت یک بار با خوردن 1 میان وعده جبران کنید. مورد دهم، سراغ غذاهای کامل بروید. به طور کلی هدف از خوردن غذاهای کامل یا کم فراوری شده مانند لوبیاهای کنسرو شده و ماست مناسب هستند. غذاهای فراوری شده اغلب سرشار از سدیم، قند و کالری اضافی هستند. بنابراین باید مصرف خود را کم نگه دارید. با افزایش سن حس چشایی و بویایی هم ممکنه تغییر بکنه و به نظر برسه شون رو از دست دادند. برای رفع این مشکل میتونید ادویه‌های مختلفی رو به غذا اضافه کنید. در انتها اینکه فیبر در غذاهای گیاهی مانند میوه‌ها، سبزیجات، لوبیا، آجیل، دانه‌ها و غلات کامل یافت میشه. خوردن فیبر بیشتر میتونه مفید باشه و از مشکلات معده یا روده مانند یبوست جلوگیری میکنه. همینطور دریافت فیبر از غذا بهتر از مکمل‌های غذایی است. باید مصرف فیبر به رژیم غذاییتون رو کم کنید، چون این کار به جلوگیری از نفخ معده کمک میکنه. همینطور موارد زیر میتونه برای افزودن فیبر بیشتر به رژیم غذایی به شما کمک بکنه. سعی کنید لوبیا، نخود و عدس پخته شده رو بیشتر میل کنید. در صورت امکان پوست میوه و سبزیجات رو جدا نکنید، چون تمام فیبر اونها در پوستشان می باشد. میوه کامل رو به جای آب میوه انتخاب کنید. نان سبوسدار و غلات کامل رو مصرف کنید. در مورد چربی ها هم باید گفت که در رژیم غذایی در جایگاه دوم قرار می گیرند، چون نوع چربی های موجود در غذا و چربی اضافه شده هنگام پخت هر دو نیاز بدن رو تامین میکنند. اما در عین حال چربی ها چربی ها به شما انرژی میدهند، باید توجه داشته باشید که دارای کالری بالایی هم هستند. برخی از انواع چربی مانند چربی تک و چربی‌های غیر اشباع مثل انواع آجیل، ماهی، روغن زیتون مواد مغذی مهمی رو برای بدن فراهم می‌کنند و در مقادیر مناسب برای بدن شما مفید هستند. اما سایر انواع چربی‌ها مانند چربی ترانس و چربی اشباع شده مانند گوشت پرچربی میتونه برای سلامتی مضر باشه. برای کاهش چربی در رژیم غذایی سعی کنید تکه‌های گوشت بدون چربی ماهی یا مرغ رو انتخاب کنید. همینطور با جدا کردن چربی گوشت و جدا کردن پوست مرغ مقدار چربی اونها رو کمتر میکنید. طور همیشه قبل از آشپزی باید چربی‌های اضافی گوشت رو حتما از آن جدا کنید. از لبنیات کم چرب یا بدون چربی استفاده کنید و مصرف سس سالاد رو محدود یا قطع کنید. استفاده بیشتر از چربی‌های غیر اشباع مانند زیتون، روغن زیتون، آووکادو و امگا 3 انتخاب‌های مناسبی هستند که به سلامت بدن کمک شایانی می‌کنند.
دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنند. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.